اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. میایم از بخش وورد مینوی انزرت شروع میکنیم. اولین مینوی که داریم کور پیج است. کور پیج یک سیمینار جورنال علمی که نشته کنیم. یک کور پیج در باید الزامی است که باید درست کنیم. میایم سر ازی کلک میکنیم. اینجا زیاد مختلف کور پیج هست. اینجا اگر کور پیج چیز داشته باشیم ریویوش میشه. یا از office.com یگان همین کور پیج ها رو میتونیم بگیریم. ما هم اینجا یک طور انتخاب میکنیم. مثلا سر ازی کلک میکنیم. خب میگه این داکومنت تایتل به خاطر چی است این داکومنت؟ ما میگیم موضوعش کامپیوتر یا در زیرش تاریخش میگیم اینه 1404 ماه 6 تاریخ 27. اینه کمپانی نیم ما میگیم نام یونیورسیتی یا سکول. یونیورسیتی اینه مثلا میگیم کابل یونیورسیتی. نه کمپانی آدرس اینه ما شما نمیگیم. نام تیچر میگیم. نام تیچر ما را میگیم. اینه این یک کور پیج بود. اگر بخوایم کور پیج را دلیت کنیم سر از این کلیک میکنیم میگیم remove current cover page. ایچی میگونه ریمووش میکنه. دوم داریم blank page. اینجا میم یک کم متن ها را میگیریم. اینه ما میخوایم از اینی متن خب از اینی جوابات اینجا کرسر رو میبینین میگم از این جوابات در صفحه دیگه بره، در صفحه بعدی بره. اگر بیایم سر پیج درک بگویم این بر ما دمی صفحه یک صفحه بعد از اون میبره پایان بر ما میبرش. میگم کنترل زید این بلانک پیج چی میکنه؟ اگر بیایم دمی ما شکر سر ما بگویم بلانک پیج یک ورق خالی میده بعدا یک صفحه پایین تر میبره. اینه اینی ورق میبینین اینی ورق تماما خالی است. این ورق زیادتر که من خودم استفاده میکنم از پیج برک استفاده میکنم. این حال میهم سر تیبل کلک میکنین. تیبل چی است؟ از مجموعه روها و کالم ها ساخته شده. این را که میبینید یک تیبل است. اول میایم یا را حذف میکنیم. کلش کنترل ای چی میکنه؟ کنترل ای انتخاب میکنه. این کنترل ای اینجا میایم در مینوی انسرت تیبل. اینه مثلا اینه قرار میگیریم. ایده سعی میکنیم چند تا رو داره چند تا کالم داره. اینی خو اینی یک کالم است. این دو کالم است. این سه کالم است. خو این را که میبینین یک رو دو رو سه رو چهار رو اینه یک رو دو رو سه رو چهار رو این رو ها است. اگر در مینو انسرت باشیم اینجا بگویم متا دیتا و چیزا هست با دو نو هست. میایم یک دفعه نوتپاد باز میکنیم. مثلا این داریم اینجا احمد ایره کپی گرفته میریم با خاطر کمک زود شوه. اینه مثلا اسمیم سریزی کلک میکنیم. اینه میگیم احمد دیپارتمنتش ICDL. این از استاد است. خب ICDL از این مثلا از IT از دیگه شما هستم. ما مثلا میگیم web development. اینه خب میم در قسمت ICDL میگیم مثلا از 10,000 است ماشزی. از این میگیم از احمد باش چند دسته. از احمد میگیم مقدارش از 20,000 افغانی. از احمد دیگه که است 25,000 افغانی است.
25 داره مونه. امیال شما چی میفهمین که این چی هسته، این چی هسته، این چی هسته. این که است تنها دیتا است. خب اینه باشد ما براتون تشریح کنمش. یکی هسته دیتا است، دیتا است. یکی هسته متا دیتا است، متا دیتا. دیتا که هسته اینی رو که میبینین اینی خودش یک دیتا است. اگه بیم در قسمت از اینجا بگویم نیم اینجا بگویم department، اینجا بگویم مثلا سالری. این حال که ما متا دیتا را برش دادیم فهمیدیم که چی است. یعنی پیش از اینکه متا دیتا را به شما نمیفهمیدیم. این حال میگیم در قسمت متا دیتا میگیم دیتا میته بر ما about معلومات میته بر ما درباره از معلومات بر ما معلومات میته. دیتا را شناخته نه. این حال میایم از تیبل شروع میکنیم. این است درا تیبل. میتونیم بگویم چند کالم داشته باشه، چقدر باشه، فیکس کالم ویت اما ثابت باشه، اوتو فیتو کانتنت مثل کانتنت ها باشه، اوتو فیتو ویندو قاعده اندازه زی ویندو باشه. اگه سرزی کلیک کنین اینه ثابت برامون میده. اگه ما و شما در هر چقدر که نقشه کنیم کلان شده میره. میبینین چند دفعه کنترل زاید میگیم. درا تیبل در قسمت میتونیم خود ما یک تیبل رسم بکشیم. اینه مثلا نقل باشه یک تا کالم، اینه دو تا رو، سه تا رو، چهار تا یک کالم، دو کالم، سه کالم، چهار کالم، خلاصه 5 کالم. من فکر کنین 6 کالم. اینی یک تیبلی بوده که ما شما خود ما ایره ساختیم. اگر کنترل ای بگویم بک اسپیس چی میکنه بر ما دلیتش میکنه. convert text to table. اگر میم دیگه قسمت ما رفته میکنیم نیم یک چیز انتخاب کنیم. نه ما سلاش میگیم نیم اف نیم باز یک سلاش میدیم. این حال میگیم سالری یک سلاش میدیم نت سالری میایم در نیم میگیم احمد. در فادر نیم میگیم کریم. در سالری میگیم 10,000. نت سالری به خاطر اگر 200 اضافه کاری داشته باشین مثلا ما 15,000 راستی. این حالا ما ایره میگیم ایره برای ما با یک تیبل جور که اول جور میکنیم که تو دیکشنری نت سالری باشه ای کریم باشه. ایره میم در قسمت تیبل سرزی کلیک میکنیم میگیم باید ایره اول انتخاب کنیم. کنترل ای یک دفعه میگیم یا همون انتخاب میکنیم. کوشش کنید که شورکت بکنین زود میشه. یعنی convert text to table. اوکی اینه. اگه ایره بگیم کنترل زاید اتمی باشه انزرت میگیم سرزی کلیک میکنیم convert text to table. این میگیم کالمش چند تا باشه 1 2 3 4 5 تا باشه 5 تا کالم داشته باشه 5 تا کالم داشته باشه
اینا موقع بس باید کنم. اینا انت برام میسوزه. کنترل ای بگویم بک سپیس بعد دلیتش میکنه. اینا مثلا اینا قرار میگیریم. اینی مینو رو برام باز میکنه. یکی هسته هیدر روسته هیدر رو هر چیز که بخوایم در این اشتا کده میتونین رسم کده میتونین. اینا میخوایم ایتر باشه. ای باشه نیم باشه. نیم باشه. ای اف نیم باشه. نیم فادر نیم. دی مثلا باشه جاب وظیفهش چی باشه. نیمش میگیم علی باشه. اف نیمش احمد باشه. جابش هم پروگرامر. پروگرامر. این یک تیبل است. پس اگه سریزی کلا کنی میاریم مورد ایمینو. این میگه هیدر رو. ای خو هیدر روسته بر ما هیدر رو میده یا اگه بانیم ایره ده هیدر رو میبریم مدنه اگه رو اسو کنیم یک قدم پایین تر میریشه. توتال رو آخرین چیزا میگه. توتال رو آخرین امی رو گسته و توتال رو میگه. اینا ای توتال رو بر ما یک مینو گک میده یک خط میده. ای باند رو امی مینو اولا بر ما کمک دیزاین میکنه. فرست کالم اولا بولد میکنه. لاست کالم آخره بولد میکنه. اگر لاست کالم آن باشه بولد میکنه. اگر نباشه نمیکنه بولد. باندد کالم اینی مینو نمیبینین مینوی دومی اف نیمه دایی هم بر ما یک دیزاین وارد میکنه. این را گفتیم که استایلایش هسته. این شدینگ یک رقم بگراوند میده. این خب با شدینگ آمده خود سایه مثلا اینه هیچ رقم باشه. باردرش چی رنگ باشه اینه. این رنگ باشه. این چیزایی را نشان میده که ما recently used چیزایی را که استفاده کردیم این باردر را اینه میبینین یا بیم اینتر اینه بخاطر می طرح دیزاین است. یکی است باردر است که در باتم باردر پایین مثل زخیم باشه بالا باشه لفت باشه رایت باشه نداشته باشه باردر آل باردر تمامش باردر داشته باشه اوتساید باردر همین چهار تا بغلش تنها باردر داشته باشه یا مابین یا اگه بگویم درا تیبل مثل که در پیشتر در مینوی انزرت کامل کار کردیم ویو گرید لاین اینی گرید لاین ها رو برمان نشان میده و باردر شدینگ این باردرها و دیزاین ها یا شدینگ ها رو برمان نشان میده. باردر پوینتر این اگه بخوایم اینجا خو دمیج جورش میکنیم انتو میگیم انتر میسازه. بعد ازی داریم قسمت لیاوت سلکت انتخاب کنه یک سلکت سل انتخاب کنه سلکت کالم انتخاب کنه سلکت رو را انتخاب کنه سلکت تیبل تمام کل تیبل انتخاب کنه. ویو گرید لاین بر ما همی خطکای را که در این بغل است او را نشان میده. او را چی میگن؟ گرید لاین میگن. گرید لاین اینجا میگه پروپرتیز که پروپرتیز خصوصیاتش بر ما نشان میده که رو چه رقم کالم این چیزهای مهم نیست. یک بخش تخصصی تر است که ما شما انشاءالله بخونیم بشه. دوم داریم درا تیبل که پیشتر کار کردیم میره که یک تیبل رسمی بکشیم. اریزر این اگه میخوای ایره پاک کنه همین تیبل پاک کرد. کنترل زید بگیم چند مرتبه که به حالت اول بیان. دلیت سل یک سل اگه ایر انتخاب کنیم اینجا را این خوشور ارجع برمون این قرار انتخاب کردیم. خب مثلا میگیم دلیت کالم یک کالم دلیت کرد دلیت تیبل تنها کلمی تیبل دلیت میکنه. چند مرتبه کنترل زد میگیم